حتی گابشو نتراشیدم. دیگه بذاری چی میکنه؟ چی؟ قایم موشه. آفرین. از کسی نتونه اینه که دشمن نتونه. اگه ما نتونه خودمون هم نمیتونیم دیگه. تازه 800 سال قبل از میلاد قرارداد داشتن. دیدیمش؟ بچه این تخت جمشید نگاه کنم. دور بزن. دیگه از اینجا داریم فضا رو میبینیم تا اونجاست. خیلی از این پایین بزرگ بوده میشه. بزرگ که حسد از پایین بیشتر بزرگ بودنش به چشم میاد. قسمت ورودی 2 تا راه پله هست به صورت قرینه، هر کدومشون دقیقاً 111 تا پله داره که از اون زمان ببینید کنارشون جان پناه داشتن واسه اینکه مهموناشون نیفته. ارتفاع پله خیلی کمه، 10 سانته، که اکثریت فکر میکردن که دلیلش اینه که در قدیم با اسب و سواره میخوان وارد کاخ بشن، بر همین کوتاه ساخته شده که حیونا هم بتونن از پلا برن بالا. اما نوشته که دلیل اصلش این نبوده، بلکه یه جور تشریفات خاصی بوده به خاطر اینکه مهمونا محترم شمرده بشن و آروم آروم در حالی که دارن با هم دیگه صحبت میکنن از این پله ها بالا و پایین برن. توی ورودی یک دروازه 10 متری داریم و بعد 3 تا ستون 16.5 متری که الان یکیشون خراب شده و نیست. روی این دروازه ها حیوان هایی میبینیم که اسمشون شیردال هست، اما در از ترکیبی هستن از بدن گاو، پر عقاب و سر یک مرد ریشدار که شبیه شیره و تاجدار. اینجا یک نیمکت سنگی بوده با سنگ سیاه برای مهمانهای سلطنتی که استراحت کنن و از اینجا وارد کاخ پرسپولیس بشن. اسم تخت جمشید بعداً برای اینجا انتخاب شده، در اصل اسم شهر پارس بوده. توی این یکی میتونیم بهتر بالش رو ببینیم. اینجا دوربینایی اجاره میدن که باشون میتونیم 3 بعدی جوری که اینجا قبلا بوده رو ببینیم. حالا ما یه دونه اجاره میکنیم. نگاه چپتم بکن. اینجا هم دیگه بدنم شد همون سنگای سیاهی که روشون نشستن. اینجا این دروازه سفیده ولی نسبت بالاش نقشه آبی رنگ داره. 2 تا گاوا ولی شاخ دارم مثل گاو میشه. آره. بعد لباسای آبی تنشونه. این قسمت اینجوری دایره دایره ها هست. خب پیش بندونه. آره. اینجا وایسادن. سفید و قرمز. باید کنار این تابلو وایسید که براتون تصویر بیاره. اسم این خیابون سپاهیان بوده که این دروازه ملت ها رو به دروازه ناتمام میرسونه و ایوان شمالی کاخ سرستون. دروازه ناتمام هیچ وقت موفق نشدن که کاملش کنن. 2 طرف خیابونم الان چیزی نیست ولی در از دیوار بوده. این چیزایی که میبینید بازمونده های از دیوارا هست که این دیوارا احتمالاً دیوارهای اتاقایی بودن. اون پشتشون این سمت اتاقایی بودن که احتمالاً حجارها میموندن و این سمت اتاقایی که احتمالاً نگهبانای کاخ استقرار داشتن. ولی کلا دیوار خشتی نوشته بود. آره شبیه خشتی نیست توی تمیز و سفید تو این بودن. در از شبیه همینا باید رنگ روشون. این 2 تا سرستونی که اینجا هست
وقتی که داشتن کاوش میکردن، حفاری میکردن، از زیر زمین پیدا شدن و این ستونایی که میبینید خودشون گذاشتنشون روی ستون، در اصل روی ستونا نبوده. سرشون سر عقابه، 2 تا گوش مثل گوش گاو دارن و بدن و پنجه‌هاشون مثل شیره. احتمال میدن با توجه به اینکه از این مدل هیچ جا داخل تخت جمشید پیدا نشده، این فقط یه نمونه بوده که امتحان کردن و بعد نپسندیدنش، به خاطر همین فقط اینجا خاکش کردن، زیر خاک پنهانش کردن و از نمونه های دیگه توی خود تخت جمشید استفاده شده. این دروازه که ناتمام مونده در اصل به ما کمک میکنه که بهتر بفهمیم که اون موقع چطوری کار رو انجام میدادن. سنگا رو به شکلای مستطیل یا استوانه در می آوردن، بعدش با کمک داربستای چوبی و طناب میذاشتنشون بالا روی همدیگه و بعد شروع میکردن به حجاری، که حجاری رو هم از بالا شروع میکردن. الان مثلا این میخواسته سر گاو رو در بیاره، ولی خب بعد دیگه کارو ناتمام گذاشتن. اینکه بخشایی از اینجا ناتمام بوده نشون دهنده اینه که توی زمانی که اسکندر حمله کرده که حالا اینجا رو خراب کردن، هنوز در حال ساخت بودن. بعدها اینجا یه لوح‌های گلی پیدا کردن، چندین هزار تا، که روشون 30,000 تا، که روشون تایم کار، دستمزد، چگونگی کار کارگراشون نوشته بودن. یعنی تو اون زمان 800 سال قبل از میلاد قرارداد داشتن، جزئیات کارشون رو یادداشت میکنن رو لوح‌های گلی، در حالی که هنوز کاغذ وجود نداشته، رو لوح گلی مینوشتن، ولی مینوشتن. واقعا آدم هرچی بیشتر میفهمه بیشتر متعجب میشه که چقدر پیشرفته بوده کارشون. این دروازه ناتمامه که به کاخ 100 ستون ختم میشه. اینجا کاخ 100 ستون. در کل تخت جمشید و داریوش اول شروع کرده به ساختن و تا 120 سال 4 پادشاه همچنان ساختنش رو ادامه دادن. این کاخ 100 ستون به امر خشایارشا آغاز شده و اردشیر اول تمومش کرده. از نظر وسعت این دومین کاخ تخت جمشیده. ستونا همشون خراب شدن. یکی از ستونا رو بازسازی کردن که فکر کنم این باید باشه. یه نشون دهنده اینه که ستونا در چه حالتی بودن. ببینی چرا؟ اینکه خیلی چیزش ساخته شده. آره دیگه آخراش بوده دیگه. نه بابا این کامل ساخته شده دیگه. ولی این چیزی مدرمینی حتی گاوشون نترشیدن. تو اون عکس کامل ساختنش. این 16 تا ستون ایوان شمالیه. خب این ورم هست، این ور نمیم. اینجا کنم بکنم حیات محبتش. آره واو چه حجاری قشنگه. خوب نگه داشته شده. آقای داشت میگفت که خانم اینجا حامل شد، دفعه یکی از لوح‌ها نوشته بود که یک خانم حامل شد بهش مرخصی زایمان دادن. اینجا کاخ 100 ستونه همونطور که می‌بینید. ستونه اون سایبون داره، باقیشون فرق داره. اون عزیز کرده است. اونجا باز حکاکی داریم، حجاری. اینه به چی میکنه؟ چی؟ پای موشک. آفرین همش ستونه. آره قایم جایی پشت نگهبانا میرفتن پشت ستون قایم میشدن، میپریدن بیرون، به داریوش میگفتن بلی سکسک. اینجا حیات کاخ 3 دروازه بوده. این بخشش کاخ بعدیه. این سمت هم که کاخ 100 ستون بود. بیا نگاه این سگ، این شیره که داره از اون شیره رو گاز میگیره. نه بیا با چشت ببین، با دوربین نبین. واه چقدر. آها بگم یه شیر داره یه شیر دیگر گاز میگیره. این حجاری هایی که این انسان ها رو نشون میدن به ما کمک میکنن که بتونیم لباس های اون زمان رو بفهمیم چه شکلی بوده.
پیدا کردنشون باعث میشه که بعداً بتونیم تو یه مکان دیگه زمان اون سازه رو بفهمیم. چقدر دقیقه. اینجا باز پله داریم، این دروازه‌ش فکر کنم اونجا می دروازه هست. توی این حجاری‌ها ما میتونیم هدیه آوران رو ببینیم. 23 گروه نمایندگان تابعه امپراتوری هخامنشی بودن که هدایا با خودشون آوردن. مادی‌ها 9 نفرن، سبو، ظروف، بازوبند، لباس آوردن. خوذی‌ها 4 نفرن، کمان، خنجر، ماده شیر و 2 تا توله شیر آوردن. هراتی‌ها 4 نفرن، ظروف، شتر، 2 کوهان و پوست حیوان آوردن. رخچی‌های افغانستان 4 نفرن، جام زرین، شتر، 2 کوهان و پوست میارن. مصری‌ها 6 نفرن، گاو و جامه آوردن. بلخی‌ها 4 نفرن، ظروف و شتر، 2 کوهان آوردن. چه شتر. آسکرتیان 5 نفرن و جبه، شلوار و اسب آوردن. ارمنی‌ها 3 نفرن، اسب و سبوی دسته‌دار. بابلی‌ها 6 نفرن و پیاله و قبا و گاو کوهاندار. آشوری‌ها 8 نفرن، کاسه، پوست، لباس و 2 تا قوچ. سکایان که اسب، بازوبند، جامه و شلوار جورابدار. جوراب شبری. قندهاری‌ها 6 نفرن، گاو کوهاندار، سپر و نیزه. سکاهای هوم پرست 5 نفرن، خنجر، بازوبند، تیر جنگی و اسب. تبر ببخشید. لودیعی‌ها 6 نفرن، ظرف، بازوبند زرین و عرابه 2 اسبه. کاپادوکیا آسیا صغیر 5 نفرن، اسب، جبه، شلوار جورابدار. دوباره یونانیان 8 نفرن، ظروف، قواره، پارچه و پشم تابیده می آوردن. پاسوی‌ها یعنی خراسانیان 4 نفرن، ظرف و شتر 2 کوهان. هندی‌ها 5 نفرن و کیسه‌های ادویه، قاطر و تبر جنگی میارن. سکاهای اروپایی 4 نفرن، سپر، نیزه و اسب میارن. عرب‌های ناحیه اردن و فلسطین 3 نفرن، عبای تار شده و شتر میارن. سیستانیان 4 نفرن و سپر و نیزه و گاو نر میارن. لیبی‌ها 3 نفرن و غزال و عرابه 2 اسبه میارن. حبشی‌ها 3 نفرن و یک ظرف دردوشدار، عاج، فیل و زرافه. دهنش باز، دهن دوناش شد. ستونای بزرگ اینا ما الان چون فقط ستونا رو میبینیم نمیتونیم عظمت دیوارش و سقفش رو درک کنیم. آره اگه از اینا بگیری دست اینا ببینیم مثلا دیوارا واقعا بلنده. الان ما چون سقفا نمیبینیم نمیفهمیم چقدر بلنده، ولی در اصل میتونی با این آدمی که اونجا واسه مقایسه کنی. علی اگه همین خوبه همینو بگیریم. خونه رو میگم. خب میدونی خیلی سوتونه. آره بچه ها میخوام بازی کنم سور میکنم تو کفش سرامیکی سور میکنم. کفش سرامیکی خیلی عجیبه. چون کفش سرامیک کشیدن؟ سرامیک سرخ خوشگله. سرخ خوش به هر حال مگه موقع سرامیک بوده. این ستونا رو توی این دستگاه مشکی نشون میده، یعنی سیاه نشون میده. حالا من حدس میزنم که این احتمالاً اینجوری بوده که بالاخره رنگش کرده باشه. نهایتاً از سنگ‌های سیاه استفاده شده بوده. اینجوری که اینجا می‌بینید یه رگه‌های مشکی تو سنگ هست. احتمالاً الان به مرور زمان دیگه مشکی نیست، ولی اون موقع مشکی بوده. نه به اندازه‌ای که داخل این نشون میده که سیاهه، ولی خب یک رگه مشکی داشته. این باحاله. حجاری شده دیدم. آره دیوارا. ولی این سفید و زرده. گل بابونه هست این قشنگ. آره رنگش کرده. شاید اون موقع اینجا ایوانه فکر کنم. آره این ایوونه. بعد اونجاها جام پناه داره. آسمونش آبیه. بیا بالکانشون خدای من. این درخت ها اومده بزرگ نمیده. دلم میخواست تو اینجا زندگی میکردم. از این بالکن این ویوم بود. چه تیر بزنم؟ بالاخره یه سری آدم خوشبختم اینجا زندگی میکرده دیگه. یه پادشاهی ملکه‌ای. اون تیکه انگار نمیشه بریم داخلش. حالا سیما رو مهمونا بودیم. اینجا کاخ پاشره. البته اینجا داخل کاخ نیست. 2 تا خونه برای ورود داشته. پشت سرت نگاه کن. پله ها مشکیه. پشت سرم پوز. آره الان چیزی هست ازش؟ اینجا است بوده ولی انگار نه.
این کاخ اختصاصی داریوش اول بوده. 2 تا پله برای ورودشه که دوباره روی پله ها حکاکی می‌بینیم. اینجا موزه تاریخ تحول خط پارسیه. روی سنگاش کتیبه‌ای از دوره‌های مختلفه، کتیبه‌ای از داریوش، خشایارشا، اردشیر سوم به خط میخی. اینجا داریم خط میخی رو می‌بینیم. 2 تا کتیبه به خط پهلوی ساسانی، کتیبه‌ای به خط کوفی، نستعلیق که یادگار رهگذران تاریخ. چون که سنگاش خیلی صیقلی بوده، آدما میتونستن خودشون رو داخلش ببینن، بهش تالار آینه هم میگفتن. الان نمیشه بریم داخل تالار و نگاش کنیم. 3 متر بالاتر از کاخ آپاداناسه دوباره از این جنگ. اینجا باز خط میخی، خطای مختلف هست. حالا یه موزه نزدیکی هست، امیدوارم که تو موزه خطای دیگر رو هم نشون بده. این اون گلای بابونه‌ایه که تو اون فیلم بود، ولی تو فیلم رنگی کشته بهشون فکر نمی کنم که رنگی بوده باشه در اصل. اینجا دوباره چند نفر دارن هدایایی میارن. سایه گیرشه، براش سایه گرفت. چرا ما الان از چتر برای سایه استفاده نمی کنیم؟ این کاخ حدیش کاخ اختصاصی خشایارشا بوده. بلندترین بخش کوه ساخته شده. یک ایوان باریک داشته با 2 تا راه پله به حرمسرا میرسیده که 7 متر پایین‌تر قرار داشته. روی این درگاه ها ما میتونیم نقش خشایارشا با خدمتکاراش رو ببینیم و اینجا تنها کاخی بوده که رو تاقچه هاش نقش های حجاری شده بوده. این سنگایی که اینجا میبینید روشون میشه آثار آتش سوزی رو دید وقتی که آتش سوزی باعث خراب شدن اینجا شده. اطرافش اتاق هم داشته. این ستونه یه ذره سیاه بودنش مشخصه. بازم نگاه کن معلومه که سیاه نیست. منظورش اینه که سنگش سیاه بوده با سنگ دیوارا متفاوت بوده. نگاه چیزی که روش حجاری شده چقدر مشخص. اینجا همونطور که می‌بینید رنگش کردن. شاید وقتی با اون دوربینا نگاه می‌کردیم ما دقیقاً اینجوری رنگی می‌دیدیمشون، قرمز، سفید. شاید واقعاً هم رنگی بودن، نمی‌دونم. الان اینجا که موزه بوده از قبلا نوشته که تا سالانه تعطیله. حتی این چیزی که بعداً ساخته شده ها شبیه سازی شده است، اما نوشته که این مثلا پنجره واقعا تاریخیه. احتمالاً یه بخشش تاریخ بوده، بقیه رو روی اون ساختن. این بخش خزانه تخت جمشید بوده که ببینید این یک تالار 100 ستونیه و اینجا احتمالاً یک تالار 99 ستونیه. یکیشون 99 یکی 100 و چند تا سالن، چند تا اتاق اینجا بوده. داخلش همه طلاها، نقره‌ها، اشیاء قیمتی و حتی حیوانات رو نگهداری می‌کردن که به دستور داریوش اول ساخته شده و خشایارشا داخلش سری اصلاحات انجام داده. اما بعد وقتی که تخت جمشید سقوط کرده، اسکندر اومده به همه طلاها و هر چیزی که داخل این خزانه بوده رو به محل دیگری انتقال داده. داخلش همون لوحایی که مال دستمزد کارگرا بوده و 8 تا لوح معروف خشایارشا اینجا پیدا شده که حالا الان پیدا شده. اون موقع اسکندر احتمالاً نتونست پیداش کنه یا براش مهم نبود. توی تخت جمشید فاضلاب پیدا شده. این چیزی که به عنوان فاضلاب ازش استفاده میشه، راههایی که آبها رو هدایت کنه، که این به نظر من قدیمی ترین مثال از فاضلاب امروز است. وقتی 800 سال قبل از میلاد اینجا تو دوران هخامنشی چیزی مثل فاضلاب وجود داشته، اما چیزی نیست که عموم بتونن نگاه کنن، ازش بازدید کنن. توی زیر زمین ها پیدا شده که آبها رو هدایت کنه و همشون به یه نقطه برن. همه چیز خیلی پیشرفته بوده، خیلیشون فکر شده. ما الان میخوایم بریم بالا سمت اون چیزایی که تو کوه هست.
بخش شرق کاخ صدستون احتمالاً با توجه به چیزایی که داخلش پیدا شده حدس میزنن که محل استراحت پاسداران، نگهبانان و سربازان. این چیه؟ این ورودیشه؟ واقعا همینه. من از کوه آخر افتادم اون دفعه بالا. این پله است. بریم بالا. خزانه از اینجا چقدر بزرگ و وسیعه. وسعتشو چرا اون ستونا بلند تقریبا به ما رسیدن. نگاش کن. نه تقریبا هم ارتفاع این کوهن. خیلی بزرگ. تازه اینجا محل زندگی پادشاه های هخامنشی نبوده. اینجا آرامگاه اردشیر سومه که البته هنوز کاملا ثابت نشده که اینجا مال اردشیر سومه. اینجا میتونیم یه نقشی رو ببینیم. این پادشاه هست که بالای تخت شاهی یک کمان در دستش داره، در برابر آتش مقدس حالت احترام گرفته. یه دونه قرص ماه اون بالا هست، یه دونه نشان فربهر. پایینش 28 تن نمایندگان ملل تابع امپراتوری تخت رو گرفتن. پایینم 2 نفر دیگه هم این کنار هستن. ورودی شبیه ورودی تخت جمشیده. داخلش هم 2 تا گور هست که احتمالا مال پادشاه و ملکه بوده. باز گل بارونه. کسی که مرده باید ویل قشنگ بشه. کل شهری که ساخته زیر پاش بشه. اینجا توی کوه چاه هست. این چاه یه جوری ساخته شده که هر وقت بارون بیاد آبها هدایت بشن به داخل این چاه. اینجا اطرافش هم حفره هایی هست که از همه طرف آب جمع شه بیاد اینجا و بعدش هم از اون سمت برای اینکه اگر که چاه پر شد و دوباره خواست آب حرکت کنه، راه رو یه جوری ساختن که آب به سمت محوطه نره و به کنارا هدایت بشه. از اینجا مثلا یه جوری ساختن که دوباره بیاد اینجا، بیاد به داخل چاه و نره روی محوطه. و جلوگیری کردن از سیل که نوشته بود که ساختن این چاه یکی از شاهکارهای دوران هخامنشی بوده. چاه 26 متر بود. ببینید چقدر هم صاف و تمیز و قشنگ. به جز این چیزایی که ساختن برای اینکه از سیل جلوگیری بشه، به خصوص هم این مکان تخت جمشید رو جایی انتخاب کردن که زلزله کمترین احتمال زلزله اومدن روی کره زمینه. یعنی اینکه چطور اون زمان با علم اون زمان تشخیص دادن که اینجا مکانیه که کمتر زلزله میاد واقعا نمیدونم، ولی خب اون زمان به این نتیجه رسیدن که این نقطه‌ایه که بلایای طبیعی نمیتونه خرابش کنه. سیل نمیتونه خرابش کنه، زلزله نمیتونه خرابش کنه، اما خب انسان ها همیشه هستن برای خراب کردن. اسکندر میاد خرابش میکنه. محل هدایت آب. نه منظور از کسی نتونه اینه که دشمن نتونه، اگه ما نتونه خودمون هم نمیتونیم دیگه. نه دیگه اون روز بعد توزم داخل ولاگ قبلی که با ارزش. آره چرا؟ جملت علای نگو. نه جمله رو نمیخوام بگم، من میگم با ارزشه که بالاه. این یکی سخت‌تر بود بالا رفته. نه به نظر ولاگ قبلی ها به سال امید دارم یکی سخت‌تر بالا رفته. دقیقا شبیه همونه. اینجا آرامگاه اردشیر دومه که باز هم دوباره اثبات نشده که مال اردشیر دوم باشه. مثل همون قبلی یه دونه کمان تو دستش، ماه و آتش مقدس جلوش. اون علامتی که اون بالاست و ما به فربهر میشناسیم اینجا نوشته که در از این فر کنانی خود فرده و به اشتباه به اسم اهورامزدا یا فربهر خونده میشه. 30 نفر این دفعه تخت رو گرفتن
و چند نفر که اطراف هستن. اینجا در اصل شبیه کاخ آپادانوق پچر ساخته شده. 6 تا گور داخلش هست که درست مطمئن نیستیم که مال کیه. این فضایی که این پشته اتاقای برای آیین‌های مذهبی بوده. اینجا تو موزه که ما رفتیم داخل یه تیکایی هست که رنگیه، شاید منظورشون از اون رنگی ها واقعا این شکلی بوده باشه و شاید واقعا شاید واقعا رنگی بوده باشه، بابوناش سفید و زرده. خیلی باحاله. ولی خب الان که موزه بسته ما دیگه داریم میریم سمت خروجی. یه بابونه بزرگ داریم میریم سمت خروجی که دیگه برگردیم شیراز. واقعا عظمتش رو تا وقتی که از نزدیک نبینی درک نمی‌کنی. خیلی قشنگه، خیلی معنای زیادی پشتشه. خیلی پیشنهاد میکنم اگه به شیراز سر زدید حتما یه سر به تخت جمشید بزنید. یکی از بهترین آثاریه که از دوره‌های خیلی قدیم باقی مونده. از بعد با هم صحبت کنید. رو پله هاش سلانه با آرامش در مورد اینکه اینجا چی ها دیدیم و بشینیم از هخامنشی چیز کنیم، مد و ستایشش کنیم که وای تو چقدر خوب بودی. ممنون که ویدیو رو تا آخر نگاه کردید.